سلام. ارادت. خیلی خوش اومدید. قربون شما، سلامت باشید. مرسی از دعوت. سلامت باشید. مرسی که دعوت ما رو قبول کردید. خواهش میکنم. سلامت باشید. شما چطوری وارد بازیگری شدین؟ ما رفتیم اتوبوس سوار شدیم رفتیم جام جهانی. مستقیم وارد شدیم. خدمت شما عرض میکنم که اون موقع سخت بود. برای اینکه تقریبا 27-8 سال پیش بود. 2 تا شبکه بیشتر نبود، شبکه 5 تازه افتاده بود، تولید کم بود و بعد خیلی پوست کلوف بودی که دووم می آوردی. کاملا شایسته با سالاری بود دیگه، یعنی هر کسی که کارش خوب بود جذب میشد. الان خیلی راحت تر شده، الان پلتفرم هست، الان حتی فضای مجازی هست دیگه. خیلی میاد فضای مجازی تو اینستاگرام و توی یوتیوب و اینا دارن کار میکنن، ولی اون موقع سخت بود واقعا. حالا سخت‌تر از ورودش موندنش بود، یعنی شما وارد میشی ولی خب سخت‌تر اینه که چجوری واسطی دووم بیاری، ادامه داشته باشه کارات و برای هر کاری سخته دیگه. بعد چی شد که اصلا وارد این حرفه شدید؟ دوست داشتم، علاقه داشتم. البته من لیسانسم نقاشیه، ولی توی دوره هنرستانم نقاشی خوندم، ولی اونجا هم تئاتر کار میکردم، رادیو میرفتم. همیشه دو دل بودم بین این دو تا دیگه، مثلا کدوم رو انتخاب کنم چه جوری بشه و اینا. در نهایت نقاشی خوندم ولی سینما رو ادامه دادم. کاملا برنامه‌ریزی عالی بود. آره اصلا الان واقعا اصلا نقاشی یادم رفته. یعنی 4 سال 5 سال ما درسشو خوندیم، زحمت کشیدیم، نشد نقاشی اونجوری که باید، بازار کار نداشت. یعنی شما به عنوان هنرمند نقاش الانش هم اینجوریه ولی بهتر شده. خیلی نمیتونی روش حساب کنی که زندگیت بچرخه، تو به آرزوات برسی از طریقش. نمیدونم من که بری خارج نمایشگاه بذاری چیکار کنی اینا، ولی باز صنعت فیلمسازی و بازیگری اینا باز بهتره. خیلی معتقدن که مثلا بازیگری کار سختیه. اعتقاد شما چیه؟ راحته، سخته یا بستگی داره؟ آره سخت، کار هر کسی نیست واقعا. شما میتونی با تمرین به یک حد نصاب برسی، ولی تا وقتی که اون در اون مایه اصلی نداشته باشی نمیتونی. خیلی اصلا تمرین نمیکنن ولی انقدر دارن آن رو که موفق میشن. البته که خب تمرین همیشه باید باشه دیگه، یعنی بازیگرای بزرگ همیشه در حال تمرین بودن، ولی سخته، کار سختیه. میدونید شما یه سالهایی توی بازیگری دارید که کسی شما رو نمیشناسه، شما حرفتون انتخاب کردید، تصمیم دارید فقط بازیگری کنید و خب وقتی که کسی میخواد حرفه‌ای ورود کنه دیگه شما نمیرید مثلا یه مغازه داشته باشید ببندین پاره وقت بیایید بازیگری کنید، دیگه نمیشه. شما باید کامل وایسی اونجا. خب این کامل وایستادن شما رو نمیشناسن، بهتون کار نمیدن، بی پولی بسیار زیاده تو اون تایمی که هست. یعنی اون زمان طلاییه به نظرم. هر کسی که تو اون زمان خسته نشه دووم بیاره برده. آره خیلی از بچه‌ها رو من میشناختم که ورود کردن، خب مشکل مالی داشتن دیگه. خیلی از بچه‌های که عشق بازیگری داشتن، بچه‌های از نظر بضاعت و اینا یه ذره پایین خط بودن. یعنی ما بازیگر خیلی مایه‌دار و اینا خیلی کم داریم. خب دوام آوردن سخت بود دیگه، احتیاج داشتن بتونن زندگیشون رو بچرخونن. خیلی هاشون خرج چند تا خانواده رو میدادن میموندن دیگه، یعنی دیگه نمیتونستن ادامه بدن. پس به نظر شما کار سختیه؟ خیلی کار سختیه. بله خیلی کار سختیه. هرچند که الان تو فضای مجازی یه جوری شده که متاسفانه نابازیگرا یه جوری اومدن، هر کس نگاه میکنه یعنی سلیقه بیننده رو عوض کردن. یعنی هم فکر کنن که چقدر راحته، هر کی دوربین میذاره اونجا مثلا با خانمش میرقصه و بعد میگم ما بازیگری، مثلا بچه‌شو میذاره اونجا یه سری متنای پیش پا افتاده به شدت چیپ میرسه. حالا اون یه وادی دیگه است، یعنی واقعا ما کارشناسی بشه، ولی بازیگری سخت. خب بریم سراغ خنده بازار. خواهش میکنم بفرمایید. چه خاطراتی داشتید از خنده بازار؟ خنده بازار واقعا یه اتفاق ویژه بود تو زندگی من شخصا، همچون که بچه‌ها همشون به این چیز بودن که برای تک تک کسایی که توی خنده بازار بودن یه اتفاق ویژه بود تو زندگیشون. برای مردم هم خیلی خاطرات خوبی ساخت. قبلش آیتم بود،
یعنی نه اینجوری نبود که ما اومدیم و فقط تنها آیتم ساز ما بودیم، نه ساعت خوش با قبل از ما بود و یک گروه خیلی زیادی از بچه‌ها بودن که بعداً هم بازیگرای بزرگی شدن. اونا راه رو وا کرده بودن، یعنی فرمت آیتم رو به مردم شناخته بودن. ما از اونا یاد گرفتیم، اومدیم یه ذره به روسترش کردیم که جواب گرفتیم دیگه. ما بحث انتقادی قضیه رو پررنگ کردیم، چیزی که تو آیتما نبود. تو نمایش‌های اون موقع بیشتر سرگرمی و فکاهه و کمدی قضیه چیز بود. ما انتقادیشو ما انتقادیش کردیم. ما دیگه فکر کنم از فصل 2 یا فصل 3 خنده بازار دیگه کاملا داشتیم انتقاد میکردیم، یعنی حجم انتقاداتمون بالا بود، چوبش هم خوردیم، کدکش خوردیم، ولی اینجوری عادت کردیم دیگه. آره خنده بازار به نظرم اتفاق خیلی خوب برای من بود. بعد خیلی معتقدن که شما حقتون ضایع شده تو خنده بازار، خودتون همچین اعتقاد خیلی مثلا مورد توجه قرار نگرفتی توی اون؟ نه چرا اون موقع که چرا اون موقع ما 75-76% بیننده داشتیم، یعنی حجم بالایی بود برای یه برنامه‌ای که یه سری جوون بودن با کمترین برآورد مالی و کمترین آره اصلا امکانات، با این همه خلاقیت و همه، یعنی یه چیزای عوامل دست به دست هم داد، اون کار شد و مردم خیلی هم دیدن، یعنی استقبال. همین الان مثلا بعضی وقتا یه آیتمایی از ما وایرال میشه، یه سری فن پیجای همچنان دارن راجع به خنده بازار مطلب میذارن، یه آیتم میذارن برای من میفرستن، میگم کی کار کردیم، چجوری کار کردیم، چجوری تونستیم. ولی خنده بازار بود. بعدش حالا یه اتفاقاتی افتاد، من حس میکنم چون وجه انتقادی ما خیلی زیاد بود، بعضیا دوست نداشتن، یه ذره که نه خیلی زیاد و خب بچهای ما با اون چیزی که بعدش بعد میرسیدن نرسیدن. بله اینو قبول دارم. آره تیم گیریم چجوری اینقدر خوب کار میکرد؟ این خیلی حالا ما شانس آوردیم با شهرام خلج آشنا شدیم، واقعا اصلا شهرام خلج بی‌نظیر بود. من گفتم دیگه یه سری عوامل دست به دستم دادن، یکی از پایه‌های برنامه خنده بازار گیریم واقعا شخص شهرام خلج بود. بسیار عالی کار میکرد، خیلی باهوش شهرام. یعنی مثلا میگفتم مثلا بریم آقای آبدینی رو کار کنیم. خب آقای آبدینی، میگفتم شهرام بیا کدومشون آبدینی میشن، مثلا میگفت اون چطوری، میگفتم این چی، میگفت نه اون به خاطر این، میگفتم حله. میرفت یه ساعت دیگه با آقای آبدینی بود. اصلا باور نکردنی شهرام گیریمای انجام داد که واقعا شبیه بود. و ما عکس از گیریما داشتیم و گیریما رو عکس میگرفتیم، وقتی گیریم تموم شد عکاس میومد عکس میگرفت، بعد چاپ میکرد میذاشت اونجا که بعداً اگه بخوایم رجوع کنیم به همون گیریم بتونیم راکوردش رو حفظ کنیم. و تا سقف عکس بود، یعنی انقدر شخصیت‌ها تکرار شده بود. سجاد آذرنیا دستیار شهرام بود که الان خودش یه اجرا کننده و طراح بسیار زبردستی شده و گیریم عالی بود دیگه. گیریم ما رو نجات داد، یعنی یکی از برگای برنده ما بود. یه چیزی می‌خواستم بگم شاید ناراحتتون کنه. چی؟ یه همکاری داشتیم اسم آقای آرش. آره خدا رحمتش کنه. 2 سال پیش فوت کردن. آره آرش چه خاطراتی داشتین؟ نازنین بود، اصلا عجیب و غریب نازنین بود. این آدم بی آزار، بی ادعا، خوش فکر، خوش انرژی، واقعا یه نمونه واقعی هنرمند خوب بود، آدم حسابی بود. یعنی شما از در کنار بودنش لذت می‌بردید. حالا قسمتش بود، عمرش نبود به زندگی دیگه، خدا رحمتش کنه. میخوان یه خاطره‌ای که داشتین رو بگید؟ به موهاش حساس بود. آره خدا بیامرز. اصلا این واژه خدا بیامرز اصلا نمیچرخه دیگه. اینقدر تصویرهای همیشه شاداب و در حال خنده از آرش دارم که همه بچه‌ها اصلا هیچ کدوم اون زبونمون نمیچرخه این جمله رو بگیم خدا بیامرز. عجب. حالا نور به قبرش بباره. آره یادش سبز باشه همیشه. خیلی مهمه که به یاد خوب از آدم. بله اصلا نازنین مردی بود، نازنین بود. به موهاش حساس بود، نمیذاش. یه بار خیلی اصرار کردم موهاشو کوتاه که افسوده با من قهر کرده بود. مثل سامسون بود موهاشو کوتاه کردن. اینا موهاش کوتاه شد افسرده شد. میگم آرش من میدونستم اینقدر تاثیر داره تو روحیت، واقعا دست نمیزده. گفت دیگه دست هیچ وقت به موهای من دست نزد. معمولا دخترا رو موهاشون حساس. آره خیلی دوست یه مدلی درست میکرد و گفتیم چشم دیگه هیچ وقت دیگه از یه تایمی موهای آرش دست نزدیم. آره
خط قرمزش بود موهاش. آره خیلی حساس بود دیگه بهش، خیلی تافت میزد و باش چیز میکرد، باشه عاشق موهاش بود. خیلی خب روحشون شاد باشه. آره اینجا کردیم ازشون، خدا رحمتشون کنه. خانم دکتر بفرمایید. این دندون عقلن خب انقدر نرفتم بکشم خودش خورد شد، الان همسطح با لثمه. ببینم باز کنید لطفا، دستتون بردارید. خب دیگه نمیخواد بکشین، بقیه‌اش هم خورد میشه خودش میشه. آره اون همجور چیز دیگه، میخورمش بعضی وقتا. این چی میشه بمونه؟ نه حالا جدا از شوخی باید ریشه‌شو خارج کنیم با جراحی که نمونه عفونت کنه براتون دردسر ایجاد کنه. جراحی سخته نه بی‌حسی. یه چند روز اولش سخته. کارم به سرم و بیمارستان میکشه. همون 2-3 روز تحمل کنید، خودش بعدش خوب میشه. و خیلی ریشش بالا دیگه ریشه مونده دیگه، با جراحیش یکم دیر رسیدیم. آدم با ریشه یه واقعا. آره ریشه فقط مونده. این منم کشیدم 4-5 سال پیش. یعنی کشیدم رفتم سر کار، قرار ببرم ایمپلنت کنم، اینو با الان میشه یا ببینم چند سال گذشته درسته؟ آره شدنش که میشه، ولی چون استخوان یه ذره جمع شده باید استخوان رو پیوند بزنیم تا استخوان کنیم. اونم مثلا یه هفته فکر کنم درگیر باشه. وای یه هفته باید بیام برم. نه یه هفته میرم بیمارستان. آها جمعا چقدر میخوام بیمارستان کلا؟ یه 10 روزی. خب خوبه. نه شوخی کردم، چیز نیست، مشکل نیست، سخت نیست. یعنی توی چند جلسه این درست؟ 1 جلسه یا نهایتا 2 جلسه. اول باید زیرسازی شه. آره حتما. حالا یا همزمان با پیوند استخوانتون ایمپلنت جایگذار میشه یا اول پیوند استخوان میشه، 3 ماه بعد یا 4 ماه بعد. این ایمپلنت لیزری ها چی هم میگن؟ ایمپلنت لیزری درد نداره سریعه. بشنو باور نکن. چی هستن؟ نه ببین اگر حجم استخوان و ضخامت استخوان خیلی خوب باشه، یه سری ایمپلنت های هستن که حالا مثلا سریعتر لود میشه، یعنی به جای 3 ماه 1 ماه روکش دائم میذاریم براشون، یا یه روکش موقت همون روز میذاریم بمونه تا 3 ماه دیگه که این بعد واسه بره 3 ماه. آره پایه رو میذاریم بین 3 تا 6 ماه، یعنی بستگی داره، اون همه چی بستگی به ضخامت استخوان شما داره. همه چی تو ایمپلنت از نظر ضخامت که همه چیم کلفته، یعنی آدم بیگ سایزی هم، ولی حالا نمیدونم دیگه تو فکم هم اتفاق افتاده یا نه. آره تو یه ماه شانس نیاوردی. بعد اگه بیام مثلا اینو با این با هم انجام میدید؟ آره اون 10 روز دیگه میافتیم بیمارستان. باش و واسیم ببینیم چجوری میشه. یه 10 روزی اگه میتونید یه بیکاری پیدا کنید. عید هستید؟ عید نیستیم، قبلش بکشیم دیگه تا بعد عید خوب میشه. تو عید بخوابید کامل. با مهمون دارم با پسته بشکونم تازه. خب بود یه همه میان عیادت. نه نمیشه انشالله بس بعد عید بیام که کارامشو بکنید دیگه انشالله. این یه چیزی می‌خواستم بگم، بخندید. این فاصله که بین این 2 تا دندونتونه باز کنید میشه بستش. آره این فاصله من که خودتون بخواید وجود داشته باشه. نه جزء چیزه جزء نه این آخه نه این چیز بود، چی میگن من این رو افتاد رو کامپوزیت نه لامینیت بود. یکیش لامینیت یکیش روکش. آره افتاد بعد یه جای دیگه رفتم تعمیر که ولی همون رنگ نشد دیگه، بعد یه فاصله افتاد. بعد ببرم اونجا قالبی که این قالبگیری مراحل قالبگیری خیلی سخت. اتفاقا اینو بهتون بگم ما دیگه قالبگیری نداریم چون اسکنر داریم، اسکن میکنیم از فضای دهنتون دیگه، اون مواد قالبی از اون خمیر نداریم. سبزای بدمزه اونا دیگه قدیمیه، ما چون به روز کار میکنیم قشنگ مداد پاک کن میچپونه تو دهنت. نه واقعا نداری. خوشبختانه علم پیشرفته، نه دیگه نداریم. اصلا به خاطر همون من میام دیگه. آره. بعد چی میشه؟ اسکن میکنیم، لابراتوار اونو پرینت میکنه، با پرینتر از روی اون روکش میسازه. خیلی تجهیزات اینو بروز شده. اونم میشه تو یه روز با اینو بکشون اسکن نمیشه. میخوایم بینیتون رو توی روز عمل کنیم چشم عمل. اون 10 روزی که میخوام همش یک. نه قالبگیری دیگه خوابیدن نداره. آره اون جراحی است که یه ذره. گرفتم. میترسی یا نه؟ اگه میترسی من بیشتر بترسونم. نه نمیترسم، بیشتر وقت چون کارو اینا خیلی گرفتم. تایمی آره پرتی تایمی کم. نه تایمی مشکل نداره. یه سوال جالب دارم به من، کسی که همیشه آیتم بازی کردین تو برنامه‌های طنز، اگه بخواید یه آیتم راجع به دندونپزشکی اجرا کنید
که مثلا توش یه موردی باشه راجع مثلا مراقبت از دندون‌ها، تو اون چه دیالوگی رو میارید؟ دیالوگ میاریم؟ نه، چه صحبت‌هایی میکنید؟ مثلا یه خوراکی خوشمزه که از دندون محافظت میکنه، یا یه راه جالب مراقبت از دندون؟ نمیدونم مثلا یه تبلیغ جذاب برای مراقبت از دندون باشه. تبلیغ جذاب نمیدونم آخه. من فقط همیشه نمیدونم چرا شما یا همکاراتون همیشه مثلا دندون رو وقتی که چیز میکنی میگی برو بستنی بخور. بستنی نمیدونم بستنی چی کار میکنه؟ بستنی اولین کاری که میکنه باعث میشه دندون بیشتر خراب شن، بعد بیشتر بیام پیش ما. آره اصلا چیه بستنی؟ هیچ وقت من نخوردیم. یه آرزو دارم یه بار یه دندون بکشم برم بستنی بخورم. چه احساسی؟ نه این خاصیت چون یخه خونریزی رو باعث میشه که سریع اونجوری یعنی سیف میکنه لثه رو، انعقاد رو زودتر میکنه و خونریزی رو بند میاره. بستنی. بعد این دوز چیز چجوریه؟ یعنی من 2-3 بار میزنم تا بی‌حس شه. عادیه؟ تو بدنهای مختلف متفاوته. شما ماشاءالله قدرت بدنتون زمخت درشتم خانم، بگید این نداره، مشکل نداره. نه واقعا یه چیزیه که توی افراد مختلف متفاوته. و خودتون میخواین دندونات درست کنین کجا میرین؟ همکارام. همون تو همون یونیتی میشینید؟ آره که همونجا میشینیم و دندون رو درست میسپارین دست همکارا؟ آره. میترسین شما خودتون؟ نه چون خیلی عادی شده برامون. واقعا خودتون آمپولتون رو میزنید؟ نه دیگه همکارم میزنه. خیلی سوالا رو بدید من بپرسم. نه برعکس. خب چیزی به نظرتون نمیاد حالا مثلا راجع به یه آیتمی مثلا میخواین بسازید راجع به مراقبت از دندون که حالا طنز باشه بچه‌ها؟ نه من یه چیزی بگم راجع به دندون. آره واقعا تا چند سال پیش محیط دندون پزشکا خیلی ترسناک بود. جدی دارم میگم. مثلا شما فکر کنید مهدابی اونجا بود، مثل اتاق اعتراف و اینا بود. یونیت‌های قدیمی. آره بعد اتاقا دکترا معمولا دندون پزشکا دمشون گرم ولی خب سنشون زیاد بود، بی‌حوصله بودن. بعد منشیاشون خیلی خانمای چاق سن بالای بی‌حوصله که جدول حل می‌کردن اونجا همش. الان خیلی خوب شده آدم الان. آره الان انگیزه داره برام. اولا که تکنیکا به نظرم خیلی بروزتر شده و جو والی شده. این به هر حال ساختار این مطبا خیلی مدرن و تر و تمیز و خوب و بنابراین خیلی به نظرم نسل ما از اون موقع چیزایی تو ذهنش بود با این حرکتایی که کردی و دمتون گرم دارید میشورید میبرید دیگه. یعنی این ذهنیتای ما رو واقعا مثلا داداش من همین الانش مرد گنده است 54 سالشه ولی واقعا میترسه بره. بعد رفتارای اون زمان که با بچه‌ها میکنن فکر کنم این مقدار جدی‌تر اصلا ببین اصلا شوخی نداشتن که اولا نکته آمپولا کلوفتر بود، یعنی لثه رو سوراخ میکرد. یعنی باید یه واحد دیگه بود اونجا مثلا میمالید اینا اون سوراخه رو میگرفتن. داشت من یه دندون شکسته، دندون جلو شکسته نمیره درست کنید، از اون ترس هستا التماس کن میگه وقت ندارم الان درستش کنم. میگم با برو درستش کن. خیلی ترسناک بود. به سن شما قد نمیده، جدی میگم. مثلا محیطی که بود همیشه طبقه دوم بود، بدون آسانسور پلا رو میمدی بوی الکل و مواد و اینا همش بود. بعد همش یه صدای اینجوری بود، همش هم یکی این آمبیانس ما بود دیگه. فکر کن تو مریض نشستی اینجا بعد 6-7 نفر نشستن روشون نمیگه بگم من ترسیدم، همه سرا پایین. یه سری مجله من نمیدونم چرا مجله دنیای ورزش اونجا رو بود، تو مطب بدندون به دنیای ورزش یا مثلا اقتصاد نوین اصلا جرئت نداشت برداری اقتصاد نوین کی میخونه، همه حواس اونجا همش اونجا بود. نه حالا ما بیمارا میان ازشون پذیرایی میکنیم بعد آهنگ لایت براش اصلا خیلی خوب شده واقعا میگم. اصلا فضا خیلی خوب. من خیلی تشکر میکنم هر کسی که این مد کرد دمش گرم. یعنی رفتگانشو خدا بیامرزه، یک قومی رو نجات داد از این. اصلا وحشتناک بود. الان دستگاه تزریق BSC اومده بدون درد، یعنی اصلا شما حس نمی‌کنید که داره BSC تزریق میشه. دستگاه اسکنر اومده قالبگیری حذف شده، خیلی پیشرفت کرده. آره ما اصلا روزا بگید اونو فراموش کنه. آره واقعا باید یه بار بیارم اینجا مثلا آشنا کنم، مثلا میشینیم با چای شیرین شروع کنیم کم کم. آره برسیم به جای خوبش. اصلا همین قالبگیریه بابا اصلا یه مواد اینجوری میکرد
مزه پاککن میداد همش. الانم تو دهنم هست، یعنی 3 روز باید دهنتو میشستی همش از دهنت پاککن میومد بیرون. خیلی خوب شده. امیدوارم برسه به جایی که بشینی مثلا فکتو درارن یه فک دیگه جا بزنن بگن برو حال کن. به قرص نمیرسه، قرص خیلی دیگه رویایی میشه قرص. ولی این که مثلا بیان همین الان مثلا من شنیدم این شما گفتید البته چیز نیست، این امپلنت لیزری. آره بستگی به حجم استخون داره، هست ولی باید استخون خیلی خوب باشه. یه چیزی هم دیدم رفتن کامپوزیت کنن 1 دقیقه زیر 1 دقیقه کامپوزیت میشه. اونا دیگه خیلی جلوترن. نه اون دیگه بره بیرون میفته. یعنی من نمیدونم چه جوری بود، ولی دمتون گرم. یعنی تمام تلاشایی که میکنید بیمار رو با دندون پزشک آشتی بدید عالیه، عالی. حالا همه چیزی که گفتید، من چند روز پیش که از مارا اومد گفتش که دکتر جعفر شمایید؟ گفتم بله. من گفت مطمئن شمایید؟ گفتم بله. گفت آخه من تعریفتون از چند نفر شدم، فکر کنم الان من که خانم 50 60 ساله میبینم، شما اصلا به دکتر نمیخورید. گفتم آره کی درس خوندی که شما دکترا گرفتید؟ جواب بدم؟ خواهش میکنم. نه راجع به سن سال باشه اصلا جواب ندید. سنی ندارم ولی خب یه 13 14 ساله دارم کار. آره دمتون گرم. اصلا نسل عوض شد. سنی ندارم ولی یهو نسل عوض شد. همه دندون پزشکا خانمای خوشگل خوب، همه چی خوب شد. دمتون گرم. ما راضی. دمتون گرم. خب خدا رو شکر. سلامت بهتر شده دیگه برای همه چیز. خیلی بهتر شده. حداقل یه مورد به سمت بهتر شدن داره. این یه دستگاهیه به اسم اسکنر داخل دهانی. از فضای داخل دهان اسکن میکنه، با سری که داره سرش میذاریم فضای داخل دهان اسکن میکنیم. اسکن فایلش رو میفرستیم برای لابراتوار. وقتی که از فضای داخل دهان اسکن میکنیم به جای اون مواد قالب‌گیری اسکن که کردیم، لابراتوار اون اسکن رو پرینت میکنه. دستگاهی داره مثل پرینتر 3 بعدی پرینت میکنه و کست دهان رو میسازه. از روی اون روکش یا لامینیت یا پروتزا ایمپلنت میسازن دیگه. اون مواد که یه مقدار حالت حال به هم زن داره حذف میشه و دقت کار خیلی میره بالا، دقت و سرعت. یعنی اون مواد تغییر حجمی داره، انبساط و انقباض پیدا میکنه تو گرما و سرما، ولی این دیگه چون به صورت اسکن و فایل و سرعتش هم بیشتره، سرعت خیلی زیاد داره. هم سرعتش خیلی زیاده هم دقتش خیلی زیاده. بله دستون درد نکنه. ممنون ما رو آگاه کردید، خیلی ممنون. به خدا خیلیتون راحت باشه دیگه. از اون این اصلا یه چیز دیگه است. به خدا اونایی که قالب تو دهنشون بوده میفهمن چی میگم من. از ما گفتم. خیلی ممنون. اختیار دارین. سلامت باشید. ممنون از شما. دست چرخیده شهاب عباسی 10 نفر نشستن، یه خط روی هیچکی نیافتاده، میخ میزنید ولم کن دیگه. از همه گیج‌تر تو بازی کردی. خیلی هم معتقدن که تو برنامه مافیا تقلب میشده. اینو باید از آقای ابوطالب بپرسید. شما چیزی دیده بودین؟ بر صورت ببینید اصلا امکان نداره که توی جمعی شما باشید چون بعد بلند شین بگی فلانی و فلانی و من حس میکنم این و اون. حالا اینقدر سری لو ندید. نه آخه واقعا میشد. سر یکی از قسمت‌هایی که من خودم بودم من بلند شدم میگم سلام علیکم شهاب عباسی. یکی گفت تو مافیا. گفتم آقا چی دیدی از من فقط اسممو گفتم سلام علیکم شهاب عباسی. هم نه از مکست من حس کردم که تو مافیایی. برصد هست دیگه خانم. یه چیزی بگم، برنامه‌های رئالیتی شو حالا برخلاف چیزی که فکر میکنید حتما باید همه چی رئال باشه، ولی بر صورت شما چون به عنوان سازنده برنامه باید در اختیار داشته باشید برنامه رو. نه توی ایران، تمام دنیا برنامه‌های رئالیتی شو یک چیزایشون رو یک کدایی میدن که تیم سازنده بتونه اون گروه رو اون برنامه رو کنترل کنه. خیلی به امان خدا بذارید هم تایم زیاد میشه، هم ممکنه که برنامه کشش. به هر حال شما برای هر برنامه کلی میایید هزینه میکنید، کلی پول این بچه‌ای که میشینن اونجا. برنامه باید یه هیجانی داشته باشه دیگه لو دادید دیگه. نه لو دادن نیست. به عنوان برنامه ساز همه جای دنیا کار میکنه، همه جای دنیا. شما فکر کنید که مثلا یه برنامه هست توی ماهواره نشون میداد خیلی سال پیش، خانه‌های رویایی بود، چی بود، 2 تا برادر بودن که معمار بودن، میومدن تحویل میگرفتن خونه تو، میگفتن چقدر بودجه داری، میرفتن یه خونه میساختن فلان میکردن. اون اصلا معمار نبودن،
بله از همونجا بگیر شما تا اونایی که می اومدن به عنوان صاحب خونه نبودن، همشون بازیگر بودن. یعنی خونه ای بود که اون چی میگم سازنده ها اون خونه رو چیز کرده بودن، حالا با اسپانسر و فلان اینا بازیگرا رو میچینن، میگن الان ما بیام چیز میکنیم، الان خوشحال باشید فلان کنید. همینجا دنیا میکنن بدون که کسی متوجه بشه. اینجا مستثناست. اگر بتونن این کارو بکنن دمشون گرم، باید انجام بدن. برای شما دوست داری یه برنامه خوشگل ببینید، بله، شما ترجیح میدید یه برنامه بشینید کسل کننده 3 ساعت، یکی نه انقدر جذاب باشه. دیگه بله. خب بهترین بازیکن مافیا؟ والا بهترین بازیکن نه بهترین بگید، بدترین رو بگید. نه بدترین که خودم، ولی بهترین مهدی دانایفر عالی بازی کرد. مهدی این چند وقت رو اومده جدیدن، بسیار باهوش و خوب. چون من یه برنامه ساختم اسم شکارچی، اونم به یه مسابقه نقش مخفی استنتاجیه، خیلی شبیه مافیاست ولی مافیا نیست اصلا، کاملا کلیتش فرق میکنه، حالا میاد بیرون. اونجا بچه‌ای دیدم که عالی بازی کردن، عالی بود. میخوای مافیا را بندازین؟ نه چه سوالا هم مافیاییه. خب یه سوال غیر رسمی ازتون می‌کنم، چرا کم کار شدین؟ اینستاگرامتون مال 7 سال پیشه؟ آره من اصلا اینستاگرام دوست ندارم، یعنی آرزو میکنم که اتفاق بیفته کل اینستاگرام دنیا بترک. جدی میگم اینستاگرام اصلا راهشو گم کرده اصلا. من تمام مدت باور نمیکنید توی اکسپلور میچرخم بلاک میکنم، میچرخم بلاک میکنم، یا هر چیزی ببینم که دارم میرقصن، دارم بیمزه بازیدم، حداقل خودم نبینم بعداً. یعنی خیلی خوب بود اکسپلور، یک زمانی شما میرفتید حداقل 2 تا چیز با مزه، 2 تا به درد بخور فلان، الان همه دارن میرقصن. بعد یه دونه دیدم خانمی گفت سلام به خونه 10 متری من خوش اومدید، من طلاق گرفتم خونم 10 متر. خب بخوره تو سرتی، این چیه لونه مرغ پوز میدی؟ به قرآن قبلا اینجوری بود از خجالت قایم میشدن، چون بهش میگن ارزه نداری، یعنی چی اومده خونه 10 متری؟ الان با بعد کیه آخه از اون بی ارزه تر اونایی که اینا رو لایک میکنن این داستانش کاملا فیکه. این که تعریف کردین که دوستای من این پیجو زده. دوستتونه؟ خیلی به سلام برسونید. آخه چیه یاد میگیرن خانوم، به خدا یاد میگیرن. دور آشنای دور بابا ما قبلا توی چیز من واقعا خیلی وقتا سوژه با مزه دارم ولی فکر کنم که میتونم بذارم فعال، بعد میگم نه این بی مزه است چرا اینو بذارم آخه. بعد مثلا میگم 2 تا فیلم معرفی کنم 2 تا کتاب خوندم، بعد میگم نه ولش کن از این بهتره شاید بشه که، یعنی آخه نمیدونم خیلی بار سنگینی داره اینستاگرام، دست بچه‌هاست یاد میگیرن. بله. نسل ما یاد میگیره. یعنی الان نگاه نکنید ما میگذره میره همه این پلنگ ملنگا پیر میشن، ولی نسلی که الان گوشی دستشونه 6 سالشونه 7 سالشونه اونا میخوان چیکار کنن؟ اونا واویلاست. حالا انشالله که مسئولین فکری بکنن تایشا یه ذره آموزنده تموم کنیم. خب از خاطرات پشت صحنه برای ما میگید تو خنده بازار؟ والا خاطره جالبی که مثلا تو پشت صحنه یه بار یه آیتم کار کردیم، بعد مورد خیلی چیز به مذاق بعضی از این دوستان مسئول خوش نیامد و پیام دادن که میخوایم بیایم اونجا رو سرتون خراب کنیم. جدی میگم ها. بعد ما 1 هفته به پا گذاشته بودیم سر خیابون که اگه دیدی یه اجتماعی داره میاد مینیبوسی اتوبوسی قیافه‌اشون مشکوکه چماق ما دسته تلفن بزنیم ما دریم، یعنی با ترسشیم کار میکردیم که خدا رو شکر چی نشد ختم بخیر شد. نه فقط تهدید بود. تأثیری هم داشت؟ جان تأثیری داشت تهدید روتون؟ نه تأثیر آنچنان نشد. البته اون آیتمی که کار کردیم پخش نشد دیگه، اون آیتم رو چیز کردیم آره اونو پخش نکردن، ولی نرمتر میشد. مثلا میگفت آقا نکنید اونا رو فلان کنید، ولی خب دیگه خودشون از ما یه برنامه انتقادی خواسته بودن، مدیرا پشتمون بودن، مدیرای اون دوره. خب چیزی هست که خودتون دوست داشته باشید بگید؟ هر چیزی که خودتون. یه تشکر دیگه، ممنون ازتون بابت دعوتتون، بابت این فضای دوستانه خوب. قربونتون، خیلی خوشحال شدم. محمد آقای اسدنیا دوست خوبم، خیلی تشکر میکنم
و امیدوارم که اونور دیگه ما رو اخراج نکنن سر کار. خیلی خوشحال شدم. قربون شما، سلامت باشید. سلامت. امیدوارم همیشه موفق و خوشحال باشید. مرسی، سپاسگزارم. مرسی، دمتون گرم بچه‌ها. مرسی، متشکرم. مرسی.